و قومای گل سلام. امروز شما هم شاید خبر شدین از دیکندی که است که اونجی اولتای ریزه را کشته. دیگه یک نفر کست حلال کرده، زنا را مردای یک دو خاندان را کست طالبان کشته. دیگه ما میخوایم که شما از زبانی خودی گوشت دارش که موقعیت را گوش کنیم. عموم زیادتر دوستا ما از خاطر زیر ریکارد میلم چرا که مطلب منی ट्विटर منی फेसबुक منی सोशल मीडिया خلاصه या मतलब منی न्यूज़ از بس که نیوز کلوم این نیوز ها که صبح کودم شه بالکل گم میشه غیب میشه شما که نار قراری پیدا هم نمیتونین و میموری یک قومی که مطلب بلیش 130 سال ظلم شده ایتر واقعات که اکثر شما فول جلدی زیاد هم بری دیگه مزو خاطر ما میگم یک ریکارد کنی یا مطلب پیش مکسته کم از کم باشه. مقصد این است که از کس از طالبان کس توقع نداره که مطلب اونا انسانی رفتار کنه و توقع نداره که مطلب اونا کس در چیزا کنه که مطلب تو بگی اونا را گو لجیتیمیت حکمران خونانی است که مطلب چیزا کنه از رای مردم خونان اومده اونا زور زبردستی آمده لیکن طریقی که اونا که مونه مطلب طریقه که اونا ظلم مونه بلی مردم طریقی که اونا که است نسل کشی رو مونه او کس بسیار مزو وحشی ترین شکلش است که ما میخوایم ما چی میخوایم که باید حاضر کست ورده اسی میموری تاریخ رو نگاه کنه که مطلب چرا که هر چیز که حاضر قصدیر که بلیش مطلب چیزمش حتی که یمی واقع که یمی درو دمینج موشه شما اگر کامنت های مردم رو بخوان مثلا یک آدم میگه مطلب ما خاندان با خود چی از رشته دار میگه ما دو خاندان کسته که تعلق شید از است گور نزدیک رشته دار شده رو واقع گپ میزنه که میگه قد بلیز مو کستن تر ظلم شده مور مثلا قتل عام خاندان مشده د تایش کسته توخن که افغانا کسته یا مثلا مردمایی که امزو على ذهنیت دارن اونا کسته توخ اونا جوابایش کسته چیز بده اینا مثلا دینچ کسته توخ یعنی مرتکه که خود خوره د نامی خالد گفته توخ متمنیش مخ جور نکده اینج مت خود چه لکای کده نامش خالد است و خود خوره پشتو مگه دیگه مثلا معلوم داره که مت گو کس است که بلی او گو بلی افغانی کس فخر تر توخ مت تی یک آدم مطلب درو مغیر می بلی خاندان از ما ظلم شده که 12 نفر از من خاندان از ما دا 12 نفر کشته شده من یزو کس تکشیر حلال شده اولادتا کشته شده که اونا کس 2 ساله 4 ساله 8 ساله بوده زن منیش کس زده کشته نسبت شاه ولی خانی مردم رفته دیگه او چیکار نه او د جایزی که مطلب ابراز همدردی کنه یو غو درونگه بخیر کیس جور شد یعنی تانه میده تخمرن چیزا کسته دیگه مطلب شما ذهنیت در کست اندازه دین بزم خاطری زنی حاضر کست د جواب شما میگه یار کم خجالت دو که یک آدم شما از یک طرف خاندان چر مکشن چیزانی از دیگه طرف کست شما مسخره منین چر خاندانین ولی چیزیش کست دیگه متر د تا کست تو خونه گو کسی دیگه کست چیز جواب داده کست مثلا پرچم افغانستان رشته پس پشت خو نام کست گلزار خان اشته باز خاطر گفته که ما سخت مخالفی پنجابی سگا هستم. خب مطلب تو ذهنی نسل شتو که مطلب نیه که مطلب صرف خلاف حاضر باشه خلاف دیگه هسته باز او کسته چیز لکه کرده که غازی امیر عبدالرحمن یعنی عبدالرحمن نو شخصی که حاضرگوره مطلب 63% حاضر کسته قتل عام شکده زمینایش غصب کده اور کسته مگه غازی یعنی مطلب حاضر کافر اینا مطلب مسلمان مجاهد حاضر کسته کشتن یعنی غزوه اور مگه که مطلب او جهادی که مطلب منیش حضرت محمد شرکت کرده باشه اور کسته مردم غزوه مگه مطلب اینا خودون خورد زولی اول مگه که مطلب معلوم نیه منیز نه کدامش پیغمبر است که رنگی حضرت محمد در به هر حال مطلب اینا خود خور اینجا غازی مگه و زورم کسته مگه غازی عبدالرحمن یک شخص وطن پرست بود او هرگز وطن به مهاجرین تسلیم نمیداد یعنی آزرنج کسته مهاجر الان که او غو کسته د زی ایریا مهاجر او غاصب است آزرگور قتل عام کده زمین چرچ زکده دیگه اینال کسته باز دیگهش کسته که خود خوره ابر قدرت اسلامی معلوم نیه که د پشتو زواگ شواگ که در بلاسته دیگه خود خوره گو ابر قدرت اسلامی کسته خیالن مطلب یم کسته شکل چه گو غو نه تو نه برای چیز مطلب چیزان
اونایش خو مطلب نسل پرستی ولا نه ایش کسته مگه ما اسلام و شریعه دجا یک خاندان مطلب زمانیش کسته درو آدمایش کسته کشتشته اور درو چیز مگه کس که از دین خطیر باشه هر قسم دروغ جور نه خب مگه یک تعداد زنهای فاحشه وری یعنی مثلا دجایزی کی ابرازی همدردی کنه قد آدم نسل کشیشته یا مطلب بگه یار تحقیقات کنین ظلم چیزا کسته چرک خود خور اسلامی و چیزا کسته اسلامیک سوپر پاور اسلامی و شریعت کسته میخواه یک تعداد میگه زنهای فاحشه وری فعلا د امریکا رسته خاطر کیسی خود تمام فامیلی خود دست کشتار یعنی یگو کس که مثلا خاندان چې رفتن کشتن از بعد کسته د اونایش که باقی مانده اونایش کسته نسل زن فاحشه مگه شما کسته از خاطر چیزی کسته اونار کسته د کشتو دادین مطلب کشتو از نه کسته جستیفاید ونیزو کده باز مگه از اسلامی امارت میخوان تا قضیه بررسی کنه که دروغ باشه تمام فامیلیه را تا ابدی زندان کنه که کدام تعداد که گفتش ده کشتش ده بدون طفلای بیگناه مطلب کسته توقن مطلب مقصدی گوی است که ما مطلب از اول از خیر از ناکست دیست خوششتم لیکن باوجود از او کست صرف مقصد ازی چیزا می است که مطلب چند روز بعد نه گم میشه کیسه میموری جور میشه لیکن یم کست باید دیاد از مو باشه که مثلا د کدام لیولی وحشیگری و د کدام لیولی بربریت کست افغانا کست مورا برایزی که مطلب دشمنی خور قد ازره کست چیزا کنه مطلب ازره قزنه چیز دشمنی کده اینی است که مطلب دیگه دشمنی نیست مثلا که زمین چر میخواین کسته خودون ازر میخواین نسل چر ختم کنه زمین چر کسته غصب کنه دیگه مسئله نیه دیگه اینجا گو دشمنی نبوده از زمان عبدالرحمن مو گیم بوده تا امروز کسته. سلام استاد محترم خوب سرمند خواستم از یک فاجعه برای شما راپور بدم که دوره عبدالرحمن شخصا سر خودم به ما تکرار شد. دیروز تعداد 12 نفر از آنها افام می‌دادم تا دو تریبان وقتا گرفتن از صحبت کنم در دلیل طالبان را دادم تقریبا 3 خورزاده مرا زن شده 3 تیفلی 6 ساله 4 ساله 8 ساله شده تریبان که 10 نفر در یک خانه دیگه به خانه دیگه به شبرار رفته به شبرار را خود چه قزل کشته مالی مامایش مالی را میشناسی مالی مامایش در پیش قلیز و خورزاده شی علال کده دیگه یک به شبرار کلام را که یور برده طرف نیلی که بندی میکنه ورته نیلی نرسنده احتمال داره را کشته 12 نفر برادر دیگه این قتیام دیگه به گزارش شد من رو کم کنه دوباره جنایت دوره عبدالرحمن سلیمی خانم و سری خود تکرار شد بده اینا خود رقم زندگی کماندیم که خود مخفی شد که خود رو پیدا نکنم من رقم کماندیم نمیخوام چیکار کنم یعنی قصه درست بدی که راپور دادم برای خود به وجود خدا جای را پخش میکنید در مطبوعات معتبر کار خوب است خداحافظ خوش دیگه مطلب شما از زبان خود چی شنیدین دیگه اینی چیز هست یادم هست که مطلب شما فوتیش که میگنین که امروز کسته و ناره کشتن دیگه شما میگنین نار کسته 1 دانه 2 3 4 5 6 7 دانه خما مطلب اینجا درو میگنین نش میگن نه ازرگوست طرف بس کو برده مطلب دیگه فوتوی از اون مرتکر که لال کده د نامی چیزا که شما شنیدین خو مطلب باقی تی وی راپورم کده مثلا بی بی سی هم کده افغان انترنشنل نه کسته رپورت کده اینی مرتکر کسی نه کسته علال کده و چیزر که نادرو گپش میزنه و مرتکره اینی مرتکر که شما درو فوتیش میگنن اینی کسته که نم گفته یک دنه و یک دنیش را علال کده اینی مرتکر هسته دیگه باز اینی واقع دیگر کسته ام است که مثلا کسته یعنی فوتو را شما شاید شنیدین وش کردین در فیسبوک ولی توییتر مرتبط کسته شیر نه یعنی مطلب اینی خانه از ازرگوی در نمانی گو علاقه غور کسته ولی سرچ کسته شما میگن اینی نا کسته نمازی با جماعت کسته در طالبان چیزنه این زمینای ازرگو بوده یعنی مطلب خانه ازرگو بوده که اینجا کسته جور کردن اینار کسته زور زبردستی کسته بدر کردنی نیوز کسته یعنی خانار کسته بلی افغانستان انترنشنل بلی فیسبوک پیج کسته پابلیش کده ما میخوایم کسته شما توخ کن دقیقه کده با تو هستم تاریخ 28 یا 28 اقرب کلی علیسای نتو میکنیم پایی میکنیم است خیلی بومی 4 ولسوالی لال سدرنگر مربوطه ولایت غور
کجا اجباری که داده شده بود یک از خانه‌هایش در قلعه پاتوی شهر کابل رسید دیگه. کل مردم قریب 400 که امروز تازه در کابل رسیدن دیگه امیدوارم که تعداد مردم شکست نرسید دیگه اینجا کجا اقدام نماله. امارات اسلامی خود حامی و پشتیبان اسلام میدونه چرا به درد مردم قریب بیچاره با مشارکت نمیرسه. وقتی ما مکتوب از محکمه کابل، محکمه تمیز قندهار، معاملات قضایی غور و والی غور مکتوب آورده که قضیه بررسی شود. در ولسوالی که مکتوب آورده مکتوب توجه نکرد دیگه مردم قریه را اجبار به کش کردن، کلگی را از ساحه خارج کردن دیگه زن و بچه کلا دیگه یک مقدارش در اطراف رفته یک مقدارش هم کابل آمده دیگه این رقم وضعیت هست دیگه. امارات اسلامی که خلاصا ما شکایت در اینجا کابل هم در کمیسیون سن شکایت کردیم در غور هم شکایت کردیم تا روزی که قضیه را بررسی نکرده دیگه درخت ها و خانه ها و همه چیزی برق آبی که در اون منطقه ما جور کرده کلگیش نادیده گرفته مردم کلا دیگه از ساحه بور کردن. دیگه شما اون خانه روش کردین منیز ویدیو کسته اینمی اون خانه است که نه بلیش کسته درم نماز جماعت میخوانی خانی از رو روش کردن که خاتونش جخشور میکرد سامانش کسته در غول گلی بود مرتکوش کسته در جخشور میکرد طالبان کسته در اون خانهش خالی میکرد اینا تو خونو بلی خانه خالیش کسته اینا در نمازی جماعت کسته میخوانه. به هر حال دیگه اینی مطلب تاریخ ازره در زیر دستی طالبان کسته زیاد کسته مو توقع قدم نمیتنه دیگه پیش دنیا نالکدو کسته فضول است دیگه مطلب فضول هم نیست لیکن توقع ازی که مطلب گو چیز تبدیل شونه گو قسمت ازره بدلی شونه نموشه قسمت ازره صرف ازره هی کسته بدلی میتنه و این ریکارد کسته خاطر زو کسته معمول ملان که ویدیوز منی آدیوز منی باید ما نکردم لیکن چون که سی تاریخ موسته اگرچه کاپی رایت خلاف ورزی مشام مکسته منی پروانی چرکی تاریخ باید کسته ریکارد شونه تاکه در میموری هم کسته بومنه تاکه موضوعات خود نبری که مطلب از کجا آمده امروز در کجا هستی و کدام طرف کسته موری دمانی بلبلیای دنیا کسته دوب شده مردم های کسته زیاد خود نبری مقصدی امزی ویدیو کسته اینمی بود. تشکر دوستان.